نتایج یک مطالعه جدید نشان داده درمان نشدن سینوزیت خطر ابتلا به انواعی از روماتیسم ها را 40% افزایش می دهد. پژوهشگران مایو کلینیک در مینسوتای آمریکا می گویند 5 تا 10 سال قبل از بروز عوارض روماتیسم زمینه های وقوع آن از طریق سینوزیت فراهم می شود. از نظر فراوانی از هر 100 نفر جمعیت جهان بین 10 تا 30 نفر به نوعی از روماتیسم مبتلا هستند. عارضه ای که عضلات، استخوان‌ها، مفاصل و ربات‌ها را درگیر می‌کند. از معروف‌ترین روماتیسم‌ها می‌توان به آرتروز استخوانی، لوپوس و فیبرومیالجیا اشاره کرد. گرچه سابقه خانوادگی، مصرف دخانیات، چاقی و آلودگی هوا در بروز روماتیسم مؤثرند، اما یافته جدید پژوهشگران از سینوزیت به عنوان مهمترین عامل بروز روماتیسم نام می‌برد. سینوزیت یک التهاب بافتی است. بافتی که حفره‌های استخوان صورت را می‌پوشاند و به دلیل وجود مخاط مانع خشک شدن مجاری تنفسی می‌شود. مخاط یا ترشحات اضافی این بافت از طریق حفره‌های بینی خارج می‌شوند. اما وقتی خود این بافت متورم شود، راه خروج مخاط یا ترشحات را می‌بندد. باقی ماندن ترشحات در حفره‌های صورت باعث عفونت آنها می شود و این چیزی است که به نام سینوزیت می شناسیم. تورم و درد صورت و پیشانی و انتشار بوی نامطبوع از مجاری تنفسی معروف‌ترین نشانه های سینوزیت هستند. پژوهشگران مایو کلینیک می گویند هرچه دفعات بروز سینوزیت در یک فرد بیشتر باشد، وقوع نوعی از روماتیسم در آن فرد بیشتر خواهد بود. انتقال ویروس‌ها و باکتری‌ها به مجاری تنفسی به عفونی شدن مخاط حفره‌های استخوانی صورت کمک می‌کنند. اگر زمینه‌های نظیر هوای آلوده و مصرف دخانیات هم فراهم باشد، بروز سینوزیت و پس از آن روماتیسم اجتناب ناپذیر است. مطالعه جدید از درمان سینوزیت و کم کردن زمینه‌های بروز آن به عنوان راه حل مقابله با روماتیسم نام می‌برند. اگر بیش از 4 هفته دچار سینوزیت و سردرد بودید، لازم است با پزشک مشورت کنید. هماین خیری، لندن.